اومدیم به پراگ. خوش اومدی به شهر پراگ، پایتخت جمهوری چک. اینجا یک شهر 1100 ساله است که بارها و بارها پایتخت سیاسی، مذهبی و الان پایتخت توریستی اروپای مرکزیه. خیلی اینجا میان که کریستالاشو بخرن، میخوراش میان اینجا به خاطر اکسیر ابسینت و کتابخوناش به خاطر دو نویسنده مشهور چک، کافکا و میلان کندرا، و اهل موسیقی به خاطر موزارت. جمعیت پراگ 1,232,000 نفر تخمین زده میشه که میگن بیشتری خارجی‌هاش هم ویتنامی‌ها هستن که در دوران کمونیستی اینجا درس میخونن و موندن و فقط میگن 500 ایرانی اینجا هستش. البته امروز 501 نفر، اون یکیش منم. و یکی دیگه شون این بالا منتظر ماست. شهاب طلویی و گروه بین‌المللی‌اش در شهر پراگ تقدیم میکنن کنسرت خصوصی. و محل کنسرت در خونش این بالا. از این ایوون میگذارین به نوازنده‌هاش سلام میگین. درود. های You're playing with شهاب yeah? شهاب قربون مخلصم. خواستی؟ بچه های گروهتان هست؟ ایرانی باید دست بدن همگرم ماچ کنن. خودش هم طلوع ماست که برای ما میزنه. چه آهنگی رو بزنی اول؟ آهنگ جنگل بارانی از ما خیلی خواستم. میذارمش کنم گذاشته تو آلبوم جدیدم میاد. بریم چیکار کنیم؟ جنگل بارانیم روح پایین پر از اوریانیم سرگذشتم با قراری آگهی در حصار خستگی زندانیم میرسد از ره بهار و باز من فکر فرداهای برگفشانی بی تو من در معرض ویرانیم گاه میخندانیم چون
آقا پراگ خیلی شهر باصفاییه ها. حرف نداره. اتفاقا معنی اسم پراگ رو نگاه کردم یعنی قسمت کم عمق رودخانه یا رودخانه کم عمق. اینجوری ما گفتن. یه تقصیر دیگه دیکشنری و اینترنته. ولی زندگی برای تو اینجا چطوریه؟ با این آب و هواش. یه زندگی خیلی آرومیه. همه چی اینجا به قول معروف خیلی یواش میره. همه چی. حتی قایقش. آره. کلا اینجوریه. یعنی برای هنرمند خوبه برای اینکه ما قدیما هنرمندا تو شرایط آروم می‌نوشتن. کافکا اینجا تو اون شرایط نوشت. هنرمندا فکر پول درآوردن به اون صورت فکر این هستن که واقعا هنری که دارن انجام میدن هنر باشه. الان مثلا همین پل چارلز که داری نگاه می‌کنی محل جمع شدن واقعا هنرمندای خیلی خوبیه. نقاشا و کاریکاتوریستا و مجسمه سازا و اینا میان روی این پل میشینن و مجسمه میسازن. موسیقی تو این شهر چه استفاده‌ای داره؟ یعنی مردم چطوری گوشش می‌کنن طول روز؟ اینجا شبا خیلی زنده است. تو هر جایی که میری یه موزیکی هست. هر جایی که میری از تو خیابون بگیر تا کلوب‌ها بگیری همیشه یک کنسرتی هست، یه موزیکی هستش. از گروه‌های بازاری تا غیر بازاری و خاص و زیرزمینی و هر کدوم جای خودشونو دارن و شبا اجرا میکنن. منم که این شهر چه تأثیری داره روی تو به عنوان هنرمند؟ چه خصوصیت هنرمندانه داره برات؟ پراگ ببین مثل یه ده بزرگ میمونه. یعنی اینجا اکثرا همه همدیگه رو میشناسن. تو هر رشته‌ای که داری کار میکنی با کسای دیگه برخورد میکنی. این خودش باعث میشه که تو همیشه با کسایی که تو سبکای دیگه کار میکنن آشنا بشی و معاشرت هم اینجا زیاده. معاشرت بکنی باهاشون و باهاشون اجرا بکنی. خودش باعث میشه که همیشه یه بار تازه‌ای تو موزیکت بیاره. همین پرکاشنیست آفریقایی که ما تو گروه داریم. آفریقایی‌ها موزیکو کاملا جداگانه میشنون از اون چیزی که ما میشنویم. دقیقاً اکسنت ریتمشون یه جای دیگه است. این خودش یه سنکوپ اضافه میکنه به موزیکی که ما نداشتیم. بنابراین شهر ایدئالیه برای کسی مثل تو. یعنی اگه پراگ نبودی لس آنجلس بودی یه چیز دیگه میشد کارت، نه؟ احتمالاً منو میشنیدی یه جای توی تولد یه جایی نمیدونم رستوران یه جایی. پس خوب شد پراگ موندی. به نظر من که بهترین انتخابای زندگیم بوده.
خب به خاطر موقعیت این شهر خیلی نوازنده مختلف رو میتونستیم ملاقات کنیم. مثلا یکی از نوازنده‌های دبل بیس الکترونیک مال اوکراینه، یه دونه آفریقایی داری، بقیه‌شون مال چکن دیگه غیر از خودت که آره یا استواک هستن یا نمیدونم بالاخره ایتالیایی بودن. و ببین تو موسیقی داری برای ما میزنی یا داره کسی دیگه میزنی و اگه اونجا چه فارسی میخونی؟ ببین دقیقاً موزیکی که من دارم سعی میکنم نشون بدم تو دنیا موزیکی هستش که واقعاً یه موزیک تلفیقی باشه. ما بیایم مثلا موزیک سنتی ایران رو بزنیم، حالا جای ستار گیتار بزنیم، جای دف هم نمیدونم درام بزنیم، قیافه همونجوری بگیریم بشیم سنتی بزنیم، بازم قابل فهم نیست واسه خارجی. میدونی موزیک تو میخوای موزیک فیوژن تلفیقی معنیش اینه که دو تا فرهنگ کنار هم دیگه با دو تا زبان مختلف صحبت میکنن. ما نمیخوایم خارجی با فارسی حرف بزنیم، میخوایم خارجی با ایرانی مکالمه کنه. و یکی از تجربیات جدیدت هم این اجراهای سه سریه که داری. جریان این چیه؟ من یه سازی رو میخواستم که بتونه عملاً برای من راحت بکنه اجرای چند تا ساز مختلف در طول یه قطعه. لازم داشتم که بتونم عود و ستار و گیتار رو مخلوط بکنم توی ساز با المنت‌های ایرانی، با سمبولای ایرانی. و این ساز هم اختراع شد. دوستایی که این سازو برای من ساختن اینا برای یه شرکتی کار میکنن توی سوئد که اینا مخترع این تکنولوژی هستن. ایرانی هم بچه‌ها میشناسن، بچه‌های ایرانی هم هستن، بچه‌های خیلی خوبی هم هستن. اسمشون هستش اورنگ و مهر. من میگیرم. گاز بده. میگیرم. ساز فوق‌العاده زیبایی هستش که مخلوط سه تا ساز ستار و گیتار رو با عود هستش. و چرا اینقدر علامت‌های هخامنشی و دوره‌های مختلف توش هست؟ حتی افسانه‌ای مثل درفش کاویان. درفش کاویانی هستش، شیر خورشید توش هستش، شیر تخت جمشید توش هستش. اون علامت یکی از سرداران بوده اون شیر. آره فروهر توش هستش. ولی علامت‌ها برای ملیه برای تو بیشتر تو سیاسی. به نظر من اینا نمادهای خیلی قدیمی‌تر از سیاستمدارای ماست. این نمادهایی هست که نماد ایرانه. میخیا چی نوشته میدونی؟ میخیا هم یه قسمتی از فرمان کوروشه. از استوانه کوروشه. آره و ستارت هم جالب، یه خرک خیلی عجیب غریبی داره و سیم جمع کنه تهش هم جالبه. تو آهنگ تو با گیتار شروع می‌کنی، وسط کار یهو مثلا ستار مخلوط می‌کنی توش. وسط کار توش عود مخلوط می‌کنی. این باعث میشه که آدم بتونه توی یه آهنگ شخصیت ایرانی بده اون آهنگ. این همیشه توی موزیک من لازمه. آهنگش هم بشنویم پس. آره، یا آهنگش هم حکایت کن برام. امشب از دردی حکایت می کنم، از دل از ماندن شکایت می کنم. از این روزگار بدسرشت سرنوشتم را چه نازیبا نوشت. از این روزگار بدسرشت سرنوشتم را چه نازیبا نوشت. خنده هایم را کجا گم کردم؟ مرغ روحم با نشستن خو گرفت،
جان در کنج قفس تا بو گرفت. بسیار آهنگ عاشقانه ایه. سپاس. Thank you Thomas. Thank you so much. That was great. Excellent. خیلی قشنگ. اما خیلی کیف کردم با این آهنگ حکایته. حکایت خودته؟ اینو یه شعری بود که من خیلی قدیم ازش خوشم اومده بود. کی بوده شعر؟ حتی نمیدونم روی تیکه کاغذ نوشته بودم وقتی مدرسه بودم. جدی؟ آره اصلا نمیدونم از کجا پیداش کرده بودم. اینقدر خوبشو پیدا کردی. چون آهنگ عاشقانه است. بریم جای عاشقانه تو پراگ. کت آوردی که؟ آره آوردم. اینجا یکی از پل‌های معروف پراگ هستش که قفل عاشقاست، نه اینجا مد شده. آره نمیدونم حکایتش چیه ولی این آسیاب به اسم از این آسیابا زیاده ولی یکی به اسم آسیاب جن معروفه. پشت البته. آره یه دونه مجسمه جن هم اونجا می‌بینی، مجسمه شیطونکی. اینا مردم میان اینجا آرزو میکنن که چی میگن حاجتشون برآورده بشه. آره. اینا جالبه. شاید بعضی زنگ زده قدیمیه. تو هم بعد این قفل آلبوم اینجا ببندی. یعنی بستی تو شهر پراگ قفل آلبوم بستی. رو وا بکنم. آره فعلا بیشتر لازم داریم. قفل وا شدن بیشتر لازم داریم. و حالا به این طرف دیوار جان لنون، یادبود جان لنون. آره اون خیلی دیدنیه. بریم. Imagine all the people sharing all the world. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. اینجا همون دیوار یادبود جان لنون هستش در شهر پراگ. I hope someday you'll join us. این دیوار که اومد پلیس اتفاقا خیلی جلوگیری کرد و خیلی درگیری‌هایی شد و زده خورده به دانشجوها و پلیس. همینجا نزدیک اینجا رپول چارلز که هستش اینجا. جان لنون هم خواننده گروه بیتل ها بود که بعدش خوش خیلی افکار متفاوت مجزا و از گروه جدا شد. آخرش هم یه کسی که دیوونه بود، طرفدارش بود، با تیر زد سال 1980. بعد از مرگش این دیوار رو بیادش نقاشی کردن. بیشتر یه حالت نماد مقاومت در برابر کمونیست بود. حالت مثل انقلاب کردن در مقابل فشاری که روی جامعه بود. دهنکجی. اون موقع موزیک هم قدغن، موزیک غربی قدغن بود برای اینا. خیلی از این جملات مال آهنگ بیتلاس که جان لنون هم میخونده، اونا رو اینجا تک توک نوشتن. و جالبه که من مثلا یه همچین جمله میتونه شعار باشه، جمله یک آهنگ حتی. ایمجین رو نوشتن اسم آهنگ که یکی از معروف ترین آهنگایش. ما ترجمهش میشه به همین خیال باش. If they don't let us dream. اگه از رویاهامون جلوگیری کنن، بقیه‌اش هم یکی روش رنگ زده، یعنی جلوگیری کرد از رویای اون. Full hearts can't lose، یعنی کسی که قلبش مثلا پر عشقه هیچ وقت بازنده نیست. یه رنگم اونجاست، بریم یه چیزی که بنویسیم. اسم فارسی بنویسیم. این قسمت بنویس. چی بنویسیم؟ یکی از فقط عشق. Only love، فقط عشق. One more time. Yeah. 3, 4.
به بشستن صفا. خب من خودم که این جو موسیقی اینجا چطوره که انقدر موزیسینای خارجی هم میان، مثل این آقا مال گامبیا هست نه؟ Yeah, why are you here? من 19 سالم بود که اومدم اینجا به خاطر موسیقیش. 16 ساله که اینجا موزیسینم. زندگی یه موزیسین اینجا گاهی خیلی خوبه و کار زیاده، ولی تازگی‌ها سخت میگذره. نه فقط برای من، بلکه برای بیشتر موزیسین‌های چک گذران زندگی به راحتی سابق نیست. وقت ضبط موسیقی اینجا چطوریه برای شما؟ Everybody recording at home, you know, home studios. بیشتر ماها تو خونه کارمون رو ضبط میکنیم، چرا که اینجوری ضبط کردن خیلی راحت شده و بعدش هم آهنگامون رو میذاریم روی شبکه‌های همگانی مثل آیتیونز که همه بشنون و بخرن. به خاطر همین استودیوهای بزرگ مجهز کارشون کساد شده و قیمتاشون رو پایین آوردن که گروه‌های خارجی رو جذب کنن. واسه همین گروه‌های موزیک زیادی از کشورهای اطراف میان اینجا تا آلبوم ضبط کنن، ولی خود ما تو خونه کارمون رو انجام میدیم. کیفیت نوازنده چطوره اینجا؟ ببین موزیسینای جازشون خیلی عالیه واقعا، یعنی سطح موزیک جازشون و راکشون عالی، حرف توش نیست. من کسی که مثلا موزیسین راک هستش میره فردا با یه گروه جاز کار میکنه، پس فردا با یه گروه پاپ کار میکنه، پس فردا با گروه فولک کار میکنه. واسه همین این المنت رو تو موسیقی خودش بخواد نخواد میاره. خیلی جا چون اصلا تو لندن مثلا نیست، اصلا این گروهای راک اصلا ارتباط نداره با جازیا، یعنی اصلا دو گروه مختلفن و اصلا با هم حتی ارتباط اون جوری فرهنگی هم برقرار نمیکنن. خیلی جالب، خیلی ارتباط نزدیک با هم دیگه دارن و همینجوری پربارتر میکنن هم دیگه. خیلی عالی، سپاس. پس برگردیم آخرین آهنگ. این آهنگی که اجرا میکنم آهنگ شب آبی هستش، آهنگ بلو نایت که مثل عینکت. شب آبی رو برای تولد بردیا پسر داداشم شبی که تولد یعنی دنیا اومد این شعر رو نوشتم. گاه سحر آمد یا پیدا شد، پیدا شد، پیدا شد، آدمیان شد حضور قدمه، قدمه، قدمه. ساقی بیا، ساقی بیا، ساغر پنجمنی. ساقی بیا، ساقی بیا، ساغر پنجمنی. گلریز با مدام غنچه دهنم. راه سحر آمد یا پیدا شد، پیدا شد، پیدا شد، پیدا شد، پیدا شد، پیدا این برنامه تموم شد، تا برنامه بعدی ببخشید. تموم شد.